تو رو خدا بس کنین، بس کنین. گناه من چیه؟ این که دختر شدم ها؟ هاشا تو شکم به خودت بره؟ خسته نشدی از اینکه هی درگیر حرف این و اون باشی؟ هی یه سره کی چی گفت، کی چه غلطی کرد، کی چه حرف مفتی زد. ویل کن تو رو خدا. پاشو یه دوش بگی، قشنگ برو سر کمده، شیک‌ترین لباسی که گیرت میاده بپوش، یکم عطر به خودت بزن، یه رژ لب خوشگلم بزن، بعد وایسا توی آینه رو نگاه کن. اون کسی که باید به حرفا و هدفاش توجه بکنی اون توئه، وایساده داره نگات میکنه. بهش توجه کن. گناه داره. مگه چند بوسه کلش بلند شو یکم موهاتو کنش، یه آبی به سر و رود بزن، انقدر غریبگی نکن تو خونه خوده. اصلا بلند بخند بدون اجازه هیچکی تو شهر بچرخ، چون خانومی صدا تو نبا. هر حرفی داری تو جمع بزن و لااقل خودت هوای خودتو داشته باشه. کمد درا رو کفش تو که پاش نداشت،